گلشهر، خاطرات یک زمینشناس، خاطره چپاک. تا پایان کلاس پنجم ابتدایی در بلوار طبرسی و به گفته مادرم گلوار طبرسی زندگی می کردیم. وقتی کاکاهایم تصمیم گرفتند به افغانستان برگردند، ننه مزاری با پیسه حاصل از فروش خانه اشتراکی پدر و یکی از کاکاهایم در گلشهر یک خانه خرید و ما هم گلشهری شدیم. از آنجا که همیشه شاگرد نسبتاً ممتازی در مدرسه بودم، آن هم در گلوار طبرسی و گلشهری ها را بیشتر اهل دعوا و بزن می دیدم تا درس و تحصیل. با ورود به مدرسه راهنمایی گنجیفر ناخودآگاه تصورم این بود که شاگرد اول خواهم بود. یکی دو ماه که گذشت و یکی دو تا امتحان سرکلاسی و امتحان قوه از علوم ریاضی که دادیم، نمراتم بین 14 تا 16 ملق میزد و من هم به خیال سیر آفاق انفس میکردم. یکی دو روز در زنگ علوم آقای فرازی برگه امتحان سرکلاسی را داد. من 14 گرفته بودم. همان لحظه کسی از دفتر آمد و گفت علی احمدی دولت، دفتر. تند و سریع رفتم دم دفتر و دیدم که ننه مزاری آنجا ایستاده است. اعصابش هم خراب. ناظم هم در مورد نمرات سرکلاسی همه چیز را به مادرم گفته بود. در علوم، زبان انگلیسی و ریاضی اوضاع خراب بود. ناظم به یکی از بچه ها که در راهرو بود گفت برو اول یک به آقای فرازی بگو که بیاید. من هرچه تلاش کردم که قضیه را بپیچانم نشد. آقای فرازی آمد و ناظم مادرم را به او معرفی کرد. مادرم شروع کرد آقای معلم، امی بچه ما در گلوار طبرسی خاکی در مدرسه اول نمره بود. پدرش 3-4 سال است که فوت کرده. اول از خدا امید ما امی بچه است. اگر درس نخوانه ما بچه مفتخور در کار ندارم. آقای معلم، مقصد اگر درس نخواند گوشت و پوست چی از شما و استخوان چی از ما. هر چی که لط کنید ما غرض ندارم. همین بود که آقای فرازی 2 تا چپاک در بیخ گوشم نواخت که تا امروز زنگ آن چپاک ها توی گوشم هست. گریه کردم و دامن مادرم را گرفتم و به مادرم و آقای فرازی قول دادم که درس بخوانم. به خاطر چپاک ناراحت نبودم و بیشتر از این ناراحت بودم که پیش ننه مزاری 2 پول شده بودم. تنها دلخوشی ننه مزاری نمره های 20 من بود. وقتی کارنامه نمره اولی را پیشش می بردم مرا می بوسید و می خندید و می گفت شاباز علی آقای ما، شاباز گل باغای ما. اوضاع اقتصادی ما خوب نبود. مادرم کار میکرد و من از بچه ها مراقبت میکردم و درس میخواندم. این درس خواندن وظیفه هم بود و حالا انجام وظیفه نکرده بودم.
و پیش مادرم کم بودم. طرفم نگاه نمی کرد، گپ نمی زد و این برای من مرگ بود، مرگ و دیگر هیچ. همانجا با چشم گریان پیش مادرم عذرگزاری کردم، اما گپ نزد و رفت خانه. مثل این بود که پدرم دوباره مرده است. دنیا روی سرم خراب شد. من ننه مزاری را عاشقانه دوست داشتم و دارم. او به قیمت جوانیش من و دو برادر و خواهرم را سرپرستی می کرد تا به گفته او ما چپاگ یتیمی نخوریم. اما حالا من چپاگ بیلیاقتی خورده بودم. علی اوجاقی آن روزها اسمی و بچه خرخان کلاس ما بود. با اوجاقی رفیق شدم، با او درس می خواندم. علی برای سالها رفیق شفیقم بود. بعدها با خبر شدم به علت فقر قید درس و مدرسه را زده و خراط شده است. سالهاست که از علی خبری ندارم. محمد اکبری ارکمر از بچه های خاوری کلاس و بچه خوب و درسخوانی بود که با من و رضا احمدی محمد حسین در یک میز می نشست. تا جایی که از او خبر دارم در یکی از دانشگاه‌های تهران کارشناسی ارشد مدیریت گرفته است. دیروز بعد از سالها ما آقای محمد اکبری ارکمر ارتباط داشتم، ایشون زنگ زده بود. محمد اکبری ارکمر دکترای مدیریت گرفته و این روزها و حیث استاد در دانشگاه آزاد و دانشگاه پیام نور، یکی از دانشگاه پیام نور در ایران مشغول به تدریس است. زمان را از دست داده بودم. در امتحانات ثلث اول علی اوجاقی شاگرد اول شد و محمد اکبری شاگرد دوم، اما در امتحانات ثلث دوم من با اختلاف فاحش شاگرد اول شدم و در مسابقات شعر منطقه تباتکان هم نفر دوم شدم و شدم جزو بچه درسخوانها یا به اصطلاح گلشهری ها بچه خرخانها. در آن روزگاران اسمی و به نام سال اولی ها یک بچه خاوری به نام محمد رضا یارخواه بود. راستش تا پایان سال سوم راهنمایی هیچ وقت شاگرد اول مدرسه نشدم. یارخواه همیشه چند صدمی بالاتر بود. در میان سال بالاتری های ما هم که شاگرد اول و دومی در انحصار حسن حکیمی و علی حکیمی بود که هر دو بچه مثبت، بیغرض و درسخوان بودند. حسن در کنکور سال 1379 رتبه 3 رقمی رشته علوم تجربی آورد و حالا در ژاپن استاد دانشگاه است و علی هم آدم موفق و تحصیل کرده ای است که در افغانستان به جهان اسلام خدمت میکند. 1-2 سال پیش علی حکیمی مهاجر شد بعد از سقوط کابل و حالا در کانادا زندگی میکنه. حسن حکیمی از ژاپن مهاجرت کرد و آخرین باری که من باهاش صحبت کردم در تگزاس مشغول کاره و به حیث محقق و ریسرچر کار میکنه. یکی از مصیبت‌های وارده بر من که همچون پتکی بر سرم فرود آمد و مرا بیشتر شبیه بچه درسخوانها کرد عینکی شدنم بود. آقای درویشفر معلم پرورشی و کاشف ذوق شاعری بنده متوجه شد که نیاز به عینک دارم. آن روزها عینک داشتن در گلشهر کمتر از دم داشتن نبود. هر ننه قمری یک پرزه می گفت و مطلق خوبشان 4 چشم بود. مجبور بودم بیشتر درس بخوانم تا به احترام بچه درسخوانی کمتر مطلق بشنوم، اما این عینکی شدن شانس فوتبال کردن را از من گرفت و آهسته آهسته از فوتبال دور شدم. کلاس ما همیشه یک تیم الف داشت و یک تیم ب که تیم ب همیشه قوی تر بود. ذوالفقار باتور
آصف بیانی، جواد احمدی و بقیه بازیکنهای خوب دیگر از اعضای تیم ب بودند. من همیشه عضو تیم الف بودم و اکثر اوقات هم در همان مراحل ابتدایی حذف می شدیم. 3 سال دوره راهنمایی همچون برق و باد گذشت، اما صدای شرق چپاگ آقای فرازی هنوز در گوشم مانده است. ما خدمت دوستا عرض کنم که 2 سال پیش که من ایران رفته بودم، قبل از طریق اینستاگرام یک کسی برای ما پیغام داده بود که من ناصر فرازی هستم که 2 سالها ناظم و معلم علوم بودیم در مدرسه راهنمایی گنجیفر. من 2 سال پیش خدمت آقای فرازی رسیدم در خانهش در کوهسنگی. یک جلد کتاب گلشهر را بهش تقدیم کردم. از استادای خود در اون زمان ازشون پرسیدم. یک 2-3 ساعتی خدمت آقای فرازی بودیم. خوشحالم که خوشحال و خوشبخت همراه فامیل خود زندگی میکنه. به امید دیدار.